امشب در 24 دونالد ترامپ میگه جنگ با جمهوری اسلامی در شرایط فعلی محتمله. همزمان با تهدید اروپا برای اجرای مکانیزم ماشه، رویترز میگه تهران با افزایش نظارت بر تأسیسات هسته‌ایش موافقت کرده. به مشاهده پهپادهای مرموز در آسمان نیویورک، پنتاگون میگه این ریزپرنده ها ارتباطی با ایران پرونده قضایی برای پرستوی احمدی به دلیل اجرای کنسرت بدون حجاب اجباری. قوه قضاییه تهدید کرده با این خواننده و آهنگساز برخورد میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل پیامی تازه برای مردم ایران منتشر کرده و گفته جمهوری اسلامی میلیاردها دلار صرف حزب الله و سوریه کرده و همه اونها به معنی واقعی کلمه در عرض چند هفته دود شده و به هوا رفته. دونالد ترامپ هم در مصاحبه با مجله تایم به عنوان شخصیت سال احتمال جنگ با ایران در دوره دوم ریاست جمهوریش رو رد نکرد. او در این مصاحبه درباره احتمال درگیری با ایران گفته هر چیزی ممکنه. این مجله همینطور به طرح ترور ترامپ در جریان مبارزات انتخاباتی اشاره کرده که به گفته مقامات آمریکایی ایران در اون دست داشته. در همین حال رویترز میگه گزارش محرمانه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نشون میده جمهوری اسلامی با در سایت اتمی فوردو موافقت کرده. به گزارش رویترز تهران پذیرفته دفعات و شدت اقدامات پادمانی در تأسیسات فوردو بیشتر بشه. پیشتر 3 قدرت اروپایی 6 روز به سازمان ملل از آمادگی برای فعالسازی مکانیزم بازگشت همه تحریم‌های بین‌المللی خبر داده بودند. بریتانیا، فرانسه و آلمان اعلام کردند از همه ابزار برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای استفاده می‌کنند. در همین حال تایمز اسرائیل از برنامه‌ریزی نیروی هوایی این کشور برای حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران خبر داده. این روزنامه نوشته تغییرات اخیر در خاورمیانه فرصت مناسبی برای این حمله فراهم کرده. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوستن. آرش، با تو شروع می‌کنم. درباره نکات مهم مصاحبه دونالد ترامپ با مجله تایم بگو. ببینیم برای دومین بار است که آقای دونالد ترامپ انتخاب می شود به عنوان مرد سال. اولین رئیس جمهور تاریخ آمریکا است که 2 بار انتخاب می شود و بعد هم در یک مراسم سنتی اون افرادی که انتخاب می شوند به عنوان مرد سال می آیند در صحن بورس اوراق بهادار نیویورک زنگ روز رو به صدا در میانه یا زنگ پایان روز رو میزنن. آقای ترامپ امروز صبح حاضر شد در بورس اوراق بهادار زنگ ابتدای روز رو زد و یک سخنرانی کرد. از زمانی که ایشون انتخاب شده است کمتر با مطبوعات صحبت کرده، بنابراین این سخنرانیش مهم بود. بیشتر حرفایی که زد هم تو مصاحبه تایم هم تکرار کرده بود. خیلی متواضعانه و فروتنانه صحبت کرد آقای ترامپ در این سخنرانی برخلاف کاراکتر ایشون. تایم هم اشاره کرد که در مصاحبه 65 دقیقه‌ای که با رئیس جمهوری منتخب آمریکا داشته است با ترامپ متفاوتی از آنچه که چندین ماه پیش باشون دیده بود. یه مصاحبه هم قبلا 9 ماه پیش تایم داشته است با آقای ترامپ. میگفت خیلی ترامپ متفاوتی مشاهده کردم. ترامپی پر از اعتماد به نفس، کسی که خیلی در انتخاب کلماتش دقت می‌کرده. در مصاحبه با تایم موقعی که آقای ترامپ وارد می‌شود برای مصاحبه مرد سال زخمی روی دست ایشون بوده. از خبرنگار تایم میپرسد این زخم چیست؟ آقای ترامپ میگوید انقدر دست مردم رو فشار داده است در طول 1 هفته گذشته که دستش زخم شده است. و این داستانی است که الان کمپین ترامپ مدت هاست داره راجبش صحبت میکنه. از وقتی ایشون انتخاب شده است به شدت سر خودش و تیمش به کار بوده است. با مطبوعات 1 بار با MSNBC مصاحبه کرد، دومیش این تایم هست و سخنرانی که امروز داشت. بیشتر آقای ترامپ وقت گذاشت اونجا راجع به سیاست‌هاش حرف زد، راجع به تیمش صحبت کرد. پشت سرش خط کشیده بودن یکی یکی راجع به اعضای تیمش. به مردم آمریکا قول داد که تغییرات شگرفی در تاریخ اقتصاد آمریکا به وجود بیاورد
در مصاحبه تایم هم بخش کوچکی راجع به جمهوری اسلامی صحبت شده است و ایشون گفته است با شرایط کنونی هیچ گزینه‌ای رو احتمالش رو نمیدهد که روی میز نباشد. تمام گزینه‌ها در واقع روی میز است آقای ترامپ میگوید. ولی یک نگاهی هم بکنیم در طولی که ایشون انتخاب شده است تا الانی که ما مصاحبه مرد سال رو از ایشون میشنویم. 7 ماه پیش دونالد ترامپ در همون نیویورک بود، در راهروهای دادگاه دموکرات‌ها می‌خواستن بکشوننش، 90 و چند اتهام بهش زده بودن. از همون موقع داشتن به استقبال این میرفتن که ایشون قرار است بره زندان. چقدر خوشحال می‌شدن، خیلی ها راجع به این قضیه صحبت می‌کردن، روز شماری می‌کردن که دونالد ترامپ رو پشت میله‌های زندان ببیند و بعد از چند ماه ایشون الان روی جلد مجله تایم هست به عنوان مرد سال و این چیزی است که داستان دونالد ترامپ است. در مصاحبه مجله تایم هم می‌خونید راجبش بازگشت ماچومن، مرد قدرتمند، بازگشت اون دید مرد قدرتمند به کاخ سفید و ایشون میگوید که در طول این چند مدت 100 روز به نظر می آید که آقای ترامپ داره این ریاست جمهوریشو تعریف میکنه. الان به شدت روی 100 روز اولش رو اعضای کابینه‌اش، روی اون داستان‌های مهاجرتی و اون قول‌هایی که داده است از روز اول میخواهد وارد کاخ سفید بشود انجام بدهد. قبل از این هم که بخوان وارد بشوند یک نگاهی به وضعیت منطقه، شاید بعضیا فکر کنن اینا اتفاقی است، اما سقوط بشار الاسد، اینکه الان اروپایی‌ها که تا همین دوره قبلی میگفتن مکانیزم ماشه قرار نیست بخوان فعال کنن، میگن میخوان فعال کنن. صحبتایی که در مورد اوکراین میشود به نظر میاد زمینه‌ها از قبل برای دولت ترامپ برای اینکه بخواهد فشار حداکثری را بر علیه جمهوری اسلامی اعمال بکند فراهم شده است. سمیرا، میخوام برگردم به خبر فوری که همین اول برنامه بهش اشاره کردیم. در همین دقایق گذشته بنیامین نتانیاهو دوباره یک پیام دیگری به ایرانیان داده، در شبکه‌های شیر کرده. یک خلاصه از حرفای او بهمون بگو. حتما فردا آقای نتانیاهو دقایقی پیش یک پیام تصویری مجددا برای مردم ایران منتشر کرد. یک بخشی از صحبت‌ها شبیه چیزیه که قبلا گفته بود، منهای داستان‌های سوریه. به پول‌های کلانی پیشتر آقای نتانیاهو اشاره کرده بود که جمهوری اسلامی صرف حزب الله کرده، صرف حماس کرده. امروز بشار اسد و سوریه رو هم اضافه کرد. از 30 میلیارد دلاری گفت که جمهوری اسلامی خرج بشار اسد کرده. به مردم ایران گفت اینها پول‌های شماست که میتونه صرف ساخت مدرسه و بزرگراه بشه، اما جمهوری اسلامی صرف این ماجراجویی‌های منطقه‌ای کرد و به جایی هم نرسید. به جایی نرسید به گفته آقای نتانیاهو، نه به این خاطر که بی‌رحم و بی‌کفایتند هستند، ولی به این خاطر که دنبال جاه طلبی‌ها و کشورگشایی شیعی خودشون هستن. آقای نتانیاهو به اون میل علی خامنه‌ای برای گسترش اون امپریالیسم شیعی خودش داشت اشاره می‌کرد و در نهایت هم باز یک صحبت معروف قبل‌تر داشت که مردم ایران آزادی رو خواهند دید زودتر از اون چیزی که فکرش رو میکنند. باز اون رو تکرار کرد، زن زندگی آزادی رو تکرار کرد و گفت در کنار هم، یعنی آقای نتانیاهو و مردم ایران اون روز رو خواهند دید که ایران به آزادی برسه. صحبت آقای نتانیاهو رو داریم. فردا فکر میکنم در این 24 ساعت گذشته ما 3 تا تحول مهم خبری داریم، یعنی در 3 حوزه مختلف در رابطه با جمهوری اسلامی که اتفاق افتاده. یک، همین پیام آقای نتانیاهوست که تازه منتشر شده، گزارشی که تایمز آف اسرائیل منتشر کرده به نقل از نیروهای هوایی اسرائیل IAF، مبنی بر اینکه الان در سوریه دست بالای هوایی رو دارند. کاملا آسمان سوریه به روی اونها باز هست. 85% از آسمان سوریه در دست اسرائیل هست و میتونن به راحتی به تجهیزات و تأسیسات هسته ایران حمله بکنند. این یک بحث هست در رابطه با اسرائیل و جمهوری اسلامی. بحث دیگر بحث هسته‌ای است که خودت هم در خبرها بهش اشاره کردی. هم از طرفی آمادگی کشورهای اروپایی رو داریم برای فعال کردن مکانیزم مارشه. نامه نوشتن 3 کشور اروپایی به شورای امنیت سازمان ملل متحد و گفتن که هر وقت لازم باشه ما این مکانیزم رو فعال خواهیم کرد. در عین حال هم جمهوری اسلامی داریم می‌بینیم که داره کوتاه میاد راجع به فوردو. گفته اجازه میدم که بازرسان آژانس بیان اونجا نگاه بکنند که داستان چه هست، به تناوب بیشتر، با سختگیری
بیشتر. این در حالی که ما هفته پیش داشتیم میگفتیم آژانس گزارش داده که جمهوری اسلامی داره غنیسازی 60% خودش رو چندین برابر میکنه. یعنی بحث این بود که تا 34 کیلو در ماه میخواد اورانیوم 60% غنیسازی شده تولید کنه که بی سابقه است. الان داریم میشنویم که میخواد همکاری بکنه. این خودش میتونه نشون بده که جمهوری اسلامی در این رابطه هم دچار احتمالاً اختلافات درونی است، دچار دستپاچگی است، یک استراتژی روشنی نداره. هفته گذشته داره در اون میزان غنیسازی 60% میکنه. این هفته خبر میرسه که میخواد همکاری بکنه. پس این هم یک بحث دیگر، بحث هسته‌ای است. و ماجرای سوم که در ابتدا گفتم بحث صحبت‌های آقای ترامپ با مجله تایم هست که به نظرم بسیار مهمه. آقای ترامپ پیشتر راجع به این صحبت کرده بود که میخواد جنگ‌ها رو جمع بکنه. راجع به اون چیزی که آقای ترامپ راجع به خاورمیانه فکر میکنه ما بسیار چشم و گوش بسته هستیم. یک فانوسی میتونه این صحبتاش با تایم باشه در دست ما توی این تاریکی که ببینیم راجع به خاورمیانه چه فکر میکنه، راجع به جمهوری اسلامی، راجع به اینکه آیا میخواد پشت نتانیاهو بایسته برای حمله به تأسیسات هسته‌ای یا نه، که الان داریم میشنویم که براش محتمل هست با توجه به شرایط سیال کنونی در خاورمیانه. این صحبتی که آقای ترامپ کرده محتمله که بخواد به جمهوری اسلامی حمله بکنه. پس اینو رد نکرده. خاتمه جنگ ها رو ربط داده به روسیه و اوکراین، به اسرائیل و حماس. راجع به ایران گزینه رو باز گذاشته. این هم مهم هست که توجه بکنیم. کمتر از آقای ترامپ به این روشنی شنیدیم که ممکنه راجع به جمهوری اسلامی گزینه جنگ رو بخواد در نظر بگیره. پس همه اینها رو اگر نگاه بکنیم می‌بینیم در 24 ساعت گذشته اتفاقات مهمی فردا در رابطه با جمهوری اسلامی داره میفته. ممنونم از هر دوی شما، هم آرش علایی در کنگره آمریکا و هم سمیرا قرایی در وزارت خارجه. همونطور که کمی پیشتر بهتون گفتم دقایق پیش بنیامین نتانیاهو پیامی تازه برای مردم ایران فرستاده که بخشایی از اون رو سمیرا بهش اشاره کرد. اجازه بدید بخشایی از خود این فایل صوتی رو با هم بشنویم. In a matter of weeks, most of Hezbollah's leaders, its rockets, and thousands of its terrorists went up in smoke. The money your oppressors stole from you literally went up in smoke. I want to make clear. Israel wants peace. We want peace with all those who truly want peace with us. And I have no doubt that you, the people of Iran, know this. I know that just as we want peace with you, you want peace with us. But you suffer under the rule of a regime that subjugates you and threatens us. You know what this regime is truly terrified of? It's terrified of you, the people of Iran. And one day, I know that, one day this will change. One day Iran will be free. Women, life, freedom, zan, zandagi, azadi. That is the future of Iran. That is the future of peace. And I have no doubt that we will realize that future together a lot sooner than people think. I know, and I believe, we will transform the Middle East into a beacon of prosperity, progress, and peace. Thank you. صحبت‌های بنیامین نتانیاهو رو میشنیدید، نخست وزیر اسرائیل که همین دقایق پیش در اجتماعیش منتشر شد. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی هم از تورنتو کانادا به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، مشخص هستش که یک اتفاقات بی سابقه‌ای در خاورمیانه داره میفته. تحولات بسیار زیاد هست. با روی کار آمدن دونالد ترامپ هم میشه حدس زد که این تحولات بیشتر و بیشتر خواهد شد. ولی سیگنالی که از تهران داریم میگیریم، حرفای خامنه‌ای رو اگر دیروز معیار قرار بدیم، به نظر میسه که تا اندازه زیادی سرشون رو در برف فرو کردن. بله، با سلام خدمت حضرت عالی و بینندگان محترم. بله، هم وضعیت بسیار است و من فکر می‌کنم اسرائیل باید از این وضعیت کنه. علتش هم این است که به نظر میرسه با روسیه به توافق رسیدن. قبلا هم گفتم که در مورد مسئله اوکراین به روسیه امتیازاتی داده خواهد شد، بنابراین در مسئله سوریه اون میدان رو خالی کرده برای اسرائیل. از طرفی به هر حال با توافق آتشبس با حزب الله و احتمالاً توافقی که ممکنه با حماس در یک ماه آینده رخ بده، موقعیت اسرائیل از لحاظ جبهه‌هایی که دور برش هست تثبیت شده است. بنابراین بهترین زمان برای اسرائیل این است که بتونه بین 15 تا 21 ژانویه، یعنی قبل از به روی کار اومدن آقای ترامپ، اقداماتی رو انجام بده و الان هم
منتظر هست که بتونه از آمریکا به قول معروف چراغ سبز بگیره و حتی ممکنه چند روز مونده روی کار اومدن ترامپ، خود اسرائیل این کارو بکنه اگر با آقای ترامپ به توافق رسیده باشن. طبیعتا این یه فرصتی است برای اینکه این اتفاق در زمان آقای بایدن رخ داده. اون موقع آقای ترامپ میاد و خب به عنوان پلیس خوب میتونه بگه من صلح آوردم. و از طرفی خود آقای ترامپ هم سیاست ابهامش که در مورد مسائل خاورمیانه به کار میگیره، به خصوص در مورد تهدیدات، یک سیاستی است که سعی میکنه به قول معروف بدونی که شلیک کنه طرف مقابل رو به معروف توافق واداره و خواستهایی رو که داره از اونا بگیره. بنابراین ایران از جنبه این تهدیدات امنیتی در موقعیت دشواری قرار داره، از طرفی هم با اروپایی‌ها در چالش جدی است برای که اونا رسما تهدید کردن مکانیزم‌هاش رو فعال میکنن. و وقت ایران راه حل‌هاش خب راه حل‌های ساده‌ای نیست، یا باید یه توافق کامل با آمریکا بکنه، یا امتیاز بده به اروپایی‌ها که مکانیزم‌هاش رو فعال نکنن، یا بره به سمت ساخت سلاح هسته‌ای که اونم خب البته طبیعتاً با حرکت تند و واکنش تند غرب و اسرائیل و اروپایی رو خواهد شد، یا اینکه امتیازات داخلی بده که صحبت‌های دیروز آقای خامنه‌ای نشون میده که در این مسیر نمیخوان گام بردارن. حرفای آقای ترامپ رو احتمالاً شنیدید، با اینکه خیلی ها میگن و روی کردی انزواگرایانه داره، ولی در مورد ایران گفته که احتمال رویارویی کاملا منتفی نیست. این چه سیگنالی به تهران میفرسته؟ ببین آقای ترامپ همیشه از وضعیت ابهام و تهدید استفاده میکنه، ولی اینجوری نیست که رارم ببنده، ولی در مقایسه با دور قبل پیام‌های دیپلماتیکش کمتره، به خاطر که موقعیت ایران تضعیف شده و آقای ترامپ هم دستش بکنه بازتره. در نتیجه هنوز راه دیپلماتیکی نشون نده. آقای ایلان ماسک هم در حقیقت پیام تهدید رو منتقل کرده به ایران که یکی اینی که ایران نره به سمت ساخت سلاح هسته‌ای و دوم اینی که نبایستی فرد آمریکایی کشته بشه در اقداماتی که صورت میگیره توسط نیروهای نیابتی. بنابراین از این فضا داره استفاده میکنه. بستگی داره که ایران بخواد چیکار بکنه. این بستگی داره که آقای ترامپ متناسب به اون بازی هم هست. مشخص نیست که الان آقای ترامپ چه راه دیپلماتیکی، چه نقشه‌ای گذاشته جلوی پای ایران. اگر ایران بخواد توافق کنه با آقای ترامپ، قطعاً باید هم در مورد مسئله اسرائیل، هم در مورد مسئله غنیسازی یک انعطاف کامل نشون بده، یا تعطیل کنه یا مدت خیلی طولانی غروب آفتاب با 200 کیلوگرم باشه، سانتریفیوژش با دوباره انبار. و از جنبه در مورد مسائل منطقه‌ای هم اون سیاستایی که علیه آمریکاست، میخواد آمریکا رو از منطقه بیرون کنه، باید بذاره کنار. این بستگی داره که وقت آقای ترامپ چه پیشنهادی میده به ایران. آیا حاضر تحریم‌های اولیه رو برداره در ازاش؟ اینا چیزاییه که با تهران فکر کنه. طبیعتاً برنامه غنیسازی هم الان معضلی است برای ایران، برای اینکه اگر بخواد بره به سمت ساخت بمب، طبیعتاً با به نظر من اقدام نظامی روبرو خواهد شد در این شرایط که کارت‌هایش در منطقه تضعیف شده. دوم اینه که اگر بخواد توافق کنه، باید توافق کنه که این ضد اون شعارهایی است که داده، ولی به هر حال اگر توافق کنه و توافق کامل کنه، خب میتونه موقعیت اقتصادیش رو ارتقا بده. باید ببینیم که در تهران چجوری این کار رو انجام خواهند داد. مضافاً برای اینکه الان چالش جانشینی وجود داره، همونجوری که شما گفتید تو بلوک قدرت هم الان اختلاف افتاده، به خصوص بعد از جریان سوریه، که آیا این سیاست درست بوده، غلط بوده و الان ما هزینه‌های این سیاست رو چه کسی خواهد پرداخت. و این تحلیلی که دیروز میشد که آقای خامنه‌ای خود شما آقای نابرحقی زیر زمامداری خامنه‌ای می‌بینید که به یک راه حل با غرب به خصوص با ایالات متحده برسن، یا رویارویی دیگه اجتناب ناپذیره؟ والا من فکر میکنم اگه مسئله تهدیدات جدی بشه و اون یعنی برداشتی که بلوک قدرت میکنه از اون سیگنالا با توجه به مسئله جانشینی، اگر اون رو جدی بگیریم مثل 598 مثل جنگیران عراق، چون اونجا میدونید که تهدیدات خیلی جدی شد، تهدید عملیاتی جدی شد، من فکر میکنم تنها راهشون همینه. حالا ممکنه میگم غنیسازی رو کامل ندن، ولی برن به سمت محدودسازی کامل غنیسازی برای که بتونن
هم مکانیزم مشترک رد کنن، هم یه توافق به قول من نیمبندی با آمریکا بکنن. الان اینه. علاوه بر این نباید فراموش بشه که چالش‌های داخلی هم میتونه تاثیر بذاره روی موقعیت ایران. همه اینا در یک ابهامه، اما همه اینا رو بذارید کنار. اگر اسرائیل تصمیم گرفته باشه یا امکاناتی داشته باشه مثل امکاناتی که پیجرهای لبنان داشت، مثلا توی پلنت‌های هسته ایران امکانات انفجاری داشته باشه و اگر قبل از روی کار اومدن ترامپ حمله کنه، خب اصلا موضوع دیگه چیز متفاوتی میشه. مشخص نیست چه خواهد شد. ایران احتمالاً پاسخ موشکی میده و وارد یک درگیری همه جانبه خواهد شد. این موضوعی است که الان نمیشه در موردش صحبت کرد، ولی به صورت عادی من فکر میکنم بله، اگر دولت آقای ترامپ هم آمادگی باشه که اون پیشنهادایی که سری قبل آماده بود بده به ایران در 2016 الان بده، من فکر میکنم آمادگی بیشتری برای قبولش وجود داره. ولی الان دولت ترامپ موضعش متفاوت تر از 2016 است. ممنونم. علیرضا نامور حقیقی، تحلیل تورنتو کانادا. پنتاگون این ادعا که پهپادهای مشاهده شده در آسمان نیوجرسی از یک ایرانی به پرواز در اومدن رو رد کرده. جف وندرو، یکی از نمایندگان کنگره، گفته بود از مقامات بالاتر شنیده که منشأ این پهپادهای ناشناس یک کشتی ایرانی در اقیانوس اطلسه. این پهپادها در خصوصا حوالی یک پایگاه نظامی دیده شده بودند. به گزارش ABC نیوز و به نقل از نماینده مجلس ایالتی نیوجرسی، از نیمه دوم نوامبر شبها بین 4 تا 180 شیء پرنده در آسمان نیوجرسی دیده شدند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، من متوجه واقعا نمیشم چطور هستش که ایالات متحده آمریکا با این پنتاگون بعد از این همه مدت هنوز نمیتونن بفهمن که این پهپادها کجا میرن، چطور وارد حریم هوایی آمریکا شدن. خب البته من تاکید بکنم که اینا کوادکوپتر یا مولتی کوپتر هستن و با هواپیماهای بدون سرنشینی که ابعاد بزرگتری دارن، در ارتفاع بالاتری پرواز میکنن، طبیعتا تفاوت دارن، میتونن خیلی کوچکترن پایین پرواز کنن و کشفشون بسیار مشکل هست به وسیله امکانات کوچکترن. آقای ندیمی، ولی بعضی از شاهدان عینی میگن اندازه یک ماشین SUV کوچیک بودن این پهپادها. البته عکسایی که من دیدم، فیلمایی که من دیدم با چراغ‌های روشن بیشتر همون شبیه مولتی کوپترهای بزرگ، بعضیشون واقعا بزرگ هستن. حالا اگر یه SUV خیلی کوچیک رو در نظر بگیریم، به هر حال الان SUV های خیلی کامپکت جمع‌وجویی هم هستن، نمیدونم چطور این ارتباط داده شده، ولی به نظر من اون چیزی که تا حالا دانسته هست اینه که اینها مولتی کوپترها یا کوادکوپترهای بزرگی هستن که البته قابلیت‌های بسیار زیادی هم دارن. فکر کنم تا آخرین باری که ما راجع به این مولتی کوپترها و توانایی‌های اونا صحبت کردیم، صحبت از برد حد اکثر تا 20 کیلومتر بود، ولی الان برخی از اینها خیلی توانایی بالاتری داره. یک کمپانی هست در کالیفرنیا که این مولتی کوپترهایی به اسم پریمیتر 8 و 8 پلاس تولید میکنه که اینا برای مصارف صنعتی بیشتر کاربرد دارن و همینطور مراقبتی و بسیار قابلیت بالایی دارن. بعضیشون تا مدل 8 پلاس تا برد 216 کیلومتر میتونه پرواز کنه با سوخت اضافی و یا اینکه تا ساعت‌ها تا 10 ساعت پرواز بکنه، در هوا باقی بمونه. و اینا قابلیت واقعا زیادی هست که همین چند وقت پیش در کوادکوپترها و مولتی کوپترها دیده نمیشد، ولی به خاطر استفاده از فناوری‌های جدید، موتورهای هایبریدی که هم برق و هم سوخت بنزینی استفاده میکنن، میتونه خیلی قابلیت بیشتری بده. در نتیجه اگر کسی از اینها استفاده میکنه، میتونه از فاصله خیلی بیشتری اونها رو رها بکنه، به پرواز در بیاره. و برای اینجا صحبت از کشتی و آب‌های بین‌المللی و آب‌های داخلی است. با برد حدود 100 کیلومتر هم اگر در نظر بگیری، همین ماویک 3 که نوع حرفه‌ایش تا حدود 28 کیلومتر میتونه برد داشته باشه، این کاملا از خارج آب‌های سرزمینی ایالات متحده میتونه از یک کشتی کوچیک به پرواز در بیاد و روی مناطق ساحلی آمریکا به پرواز کنه بدون اینکه رادارها بتونن اونها رو بگیرن، چون خیلی پایین پرواز میکنن و تنها
با سیستم های راداری خاصی که اصولا تنظیم شدن، تیون شدن برای کشف هدفهای کوچک و با سرعت پایین، یا با امکاناتی که چند طیفی هستن، یعنی با دوربین های مادون قرمز یا گوش کننده های الکترومگنتیک، اگر این هدایت به صورت آنلاین باشه، واسه یک نفر کنترل بشه و جی پی اس نداشته باشه، میتونن اینا رو کشف بکنن. کار آسونی نیست. حالا خود پنتاگون که رد کرده که توسط یک دولت خارجی یا دولت متخاصم وارد حریم هوایی آمریکا شده باشه، هرچند نمیگن که و نمیدونن که از کجا آمده. خب اینم عجیبه که از یه طرف نمیدونن، از یه طرف رد میکنن. ولی با فرض اینکه همونطور که شما میگید رادارها هم نتونن اینها رو رصد بکنن، خب یه دونه پهپاد و 2 تا پهپاد نبوده، تعداد زیادی در آسمان نیوجرسی دیده شده. چطور هستش که نمیتونن اینها رو راهگیری بکنن، با یه پهپاد دیگه یا یک جتی بفرستن که بره ببینه خب بالاخره این پهپاد آخرش به کجا خواهد رفت؟ بله، البته این تهدید صرفاً این مسئله مشکل صرفاً در نیوجرسی نبوده. در هفته‌های گذشته در اروپا هم بارها این اتفاق افتاده. در پایگاه هوایی ایالات متحده در بریتانیا برای نمونه چند بارها دیده شدن این درون‌ها به تعداد زیاد پرواز کردن و معلوم نیست از کجا اومدن. بله، یک تهدید روزافزون هستش و به خاطر قابلیت‌های بیشتری که همونطور که عرض کردم این درون‌ها دارن، میتونن مواد منفجره هم بکنن، میتونن اطلاعات جمع‌آوری بکنن برای مقاصد نامشروع. بنابراین یک موضوعی هستش که به طور جدی داره به یک مشکلی تبدیل میشه که باید برای دفاع از سایت‌های مهم و زیرساختارهای اقتصادی و نظامی در مقابل اونها فکری کرد. همونطور که عرض کردم کشف اونها کار مشکلی هست، احتیاج به سیستم‌های اختصاصی داره. خب کمپانی هایی در آمریکا به ویژه در اسرائیل در زمینه ساخت این نوع تجهیزات سابقه دارن و این تجهیزات رو میسازن و میشه کشورها میتونن سفارش بدن استفاده کنن، ولی خب قیمت زیادی داره و همونطور که عرض کردم استفاده گسترده از اینها مستلزم این هستش که هر سایتی و هر مکانی که احساس میکنه در معرض خطر این کوادکوپترها هستش باید این امکانات رو بخره، رو سقفش مثلا بذاره. برخی از اونها قیمت‌های پایینی ندارن، در نتیجه احتیاج به سرمایه‌گذاری زیادی هست که خب بعضی‌ها ممکنه هنوز به اون مرحله نرسیده باشن. ولی این مشکل در سطوح قانونگذاری حداقل در آمریکا بهش پرداخته شده و صحبت از این هستش که حالا نیروگاه هسته‌ای و بسیار از مناطق دولتی ممکنه در معرض خطر حمله‌های این درون‌ها باشن اگر یک کشور متخاصم تصمیم بگیره که این حملات رو از فاصله نزدیک از داخل ایالات متحده انجام بده. بله، یک تهدید روزافزون هستش و در مورد تکذیب پنتاگون هم خب طبیعتا حتما نگاه کردن در دیتابیس ها، دیدن که کشتی که متعلق به ایران باشه یا پرچم ایران داشته باشه در آبهای نزدیک آمریکا هم که همکنون حضور نداره. ولی خب اینو ایرانی‌ها میتونن با یک کشتی تجاری اجاره‌ای یا متعلق به یک پرچم دیگه یک کشور دیگه هم کار انجام بدن. کار آسونی پرواز دادن اونها و رسوندنش روی هدف و همونطور که عرض کردم کشفشون و مقابله با اونها احتیاج به امکانات خاص داره و همینطور سرمایه گذاری. اگر این چنین باشه واقعا میشه تصور کرد که چه بحرانی به وجود خواهد آورد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همیشه. در ایران قوه قضاییه علیه پرستو احمدی خواننده و عوامل تهیه کنسرت او پرونده قضایی باز کرده. قوه قضاییه گفته این کنسرت بدون مجوز قانونی و رعایت موازین شرعی انجام شده. پرستو احمدی خواننده، نوازنده و آهنگساز در یکی از کاروانسراهای ایران کنسرتی با نام کنسرت کاروانسرا رو بدون حجاب اجباری اجرا و اون رو در یوتیوب پخش کرده. شب
شب سیاه سفر کنم ز تیر راه گذر کنم نگه کن ای گل من سرشک غم به دامن برای من بیفکن. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت به ما پیوسته. خانم کنعانی، در این کمتر از 24 ساعت گذشته شبکه‌های اجتماعی ایرانیان پر است از کلیپ‌های اجرای پرستو احمدی، همه رو شگفت زده کرده. واقعا هم شگفت آور هست این میزان از شجاعت و به باور بسیاری یک تودهنی بزرگ است به حکومت ایران. درود بر شما. بی‌نظیر و با شکوه مقاومتی که از مردم ایران می‌بینید، به خصوص از زنان، به خصوص از هنرمندان، واقعا فکر می‌کنم در تاریخ ایرانی نقطه درخشان باقی میمونه. درودها بر ایشون. فکر می‌کنم مهمترین اتفاقی که افتاد اینه که ما در 3 سطح یک مقاومت بی‌نظیر رو دیدیم. در سطح فردی در نهایت یک باز تعریف هویتی دیدیم از ایشون از خودش در نهایت به عنوان یک کنشگر فردی یک چهره‌ای ساخت که همینطور که در توضیحاتشون هم نوشته از حقی که فکر میکنه حق مسلمش نمیخواد بگذره و میخواد بخونه و این در نهایت یک اعلام جنگ، یعنی اینجوری بذارید براتون بگم خانم احمدی که در اون سن ایستاده، فقط روی یک استیج نایستاده، با اون 4 نوازنده‌ای که در کنارش هستن عملاً در یک میدان جنگ خودش رو میبینه و خودش میدونه، چون صابون جمهوری اسلامی متاسفانه به تنش خورده قبل از این با انتشار قطعه دیگری در مهر ماه 1402 میدونه که عواقبش براش چیه. تمام انتخاب‌های خانم احمدی آگاهانه بوده. لباسشون، نوع خواندنشون، نوع خوشدلی و بیخیالی که در این کنسرت شما میبینید، در حالی که میدونیم با توجه به فضای خفقان زده ایران تقریبا یک چنین حجمی از بیخیالی واقعی نیست. یعنی اگر آیندگانی باشن یا کسانی باشن که ندونن در چه فضایی این خونده شده، شاید اصلا تعجب کنن که خب یک کنسرت راحت، ولی اگر بهشون بگیم در فضای جمهوری اسلامی، فکر میکنم خیلی آیرونی یا شوخی قضیه در نهایت خودش رو نشون میده. چیزی که خیلی جالبه بایستی در نظر بگیریم که ما در نهایت یک باز تولید گفتمان جدید داریم. یعنی نوع جدیدی از مقاومت مدام داره در رفتارهای سطوح مختلف دیده میشه. زمانی یک بازیگر حجاب از سر برمی‌داره، زمانی زنی لباس از تن میکنه به نشانه اعتراض، زمانی مردم در خیابان به قیمت از دست دادن جان و چشم، ولی همه با جمهوری اسلامی میجنگن و این فکر میکنم نه تنها یک تودهنی محکم برای حاکمیت هست، بلکه حتی میاد این هژمونی و این نهاد حاکمیت رو به چالش میکشه، به رسمیت نمیشناسه اصلا انگار، و این ممنوعیتی رو که براش تعریف کردن. چرا؟ چون معتقده حقش ازش گرفته شده. و خب ما میدونیم که در یک جهان آزاد، در یک فردای آزاد برای ایران، گرفتن حق هر چیزی، باور انسان‌ها، چیزی که کرامت اونها رو در نهایت زیر سوال ببره، قطعاً ممنوع ترین چیزی خواهد بود که جامعه ایران باهاش طرف خواهد شد. من فکر می‌کنم اتفاقی که داره میفته رو جمهوری اسلامی بهتر از هر کسی درک می‌کنه. یک تودهنی محکم و از همه مهمتر یک قدم محکم دوباره در یک جنبش مقاومتی. این چیزی هستش که هیچ حاکمیت دیکتاتور و توتالیتری نمیخواد. خدا جمهوری اسلامی میبینیم که مدام داره این رو از مردم ایران از طبقه های مختلف، از ورزشکاری که حالا در کشوری دیگه هم حتی قهرمان میشه و پرچم شیر خورشید رو به دوش بکشه، تا یک خواننده زن خوش صدا در داخل ایران، در کویری در قلب ایران، مدام این تودهنی به حاکمیت جمهوری اسلامی زده میشه. و خب یک نگاهی هم که به جهان اطراف میندازیم، فکر میکنم آقای فرخزاد ما میتونیم متفق القول بگیم که حاکمیت ایران هرگز تا این اندازه زبون و ضعیف نبوده که این روزها هست. خانم کنعانی، اجازه بدید یه بخش دیگر از این کنسرت کاروانسرا رو که همین دیشب در یوتیوب خانم پرستو احمدی منتشر کرده رو با هم ببینیم.
تاریک من، شام تاریک من، بیا به نزدیک من، صلح و صفا کن، جفا دیگر بسته، با ما وفا کن، کمر باریک، با ما صفا کن، کمر باریک. تو خورشیدی و من، تو خورشیدی و من، سیاره تو منو بگذار تا دورت بگردم، کمر باریک، کمر باریک من، شام تاریک من، بیا به نزدیک من، صلح و صفا کن، جفا دیگر بسته، با ما وفا کن، کمر باریک، با ما صفا کن، کمر باریک. خانم کنانی، نکته جالب این هستش که خیلی طبیعی و عادی داره این کنسرت رو اجرا میکنه بدون هیچ حتی یک پیام سیاسی روشنی، هرچند در دل خود کنسرت پیام سیاسی نهفته است. انگار ایران هم 193 کشور دیگر، حالا اگر افغانستان رو استثنا قرار بدیم، یک جای عادی است و چنین کنسرتی برقرار میشه. واقعا فقط باید ایرانی باشی که متوجه بشی چه کاری او انجام داده. تمام المان‌هایی که انتخاب کردن به نظر من یک هوشمندی یا حداقل یک نگاهی که شاید اگر آگاهی بهش نباشه ولی ناخودآگاه هوشمندی پشتش هست رو در خودش داره. از اون ایرانی که به گردن انداختن تا انتخاب زمان شب برای این کنسرت که خب زبان نرمال هست اما نه در کبیر و از همه مهمتر انتخاب قطعه. من فکر میکنم قطعه کمرباری که الان میشنیم یک فولکلور افغانستانی هست که خب قطعه بسیار محبوبی هم در ایران هست و این حتی برای من یک ادای دینی هم هست به زنان رنج کشیده افغانستانی که اونها هم صداشون متاسفانه سالهاست که بریده شده و از همه مهمتر فکر میکنم که ما بایستی به این قضیه دقت کنیم که این در نهایت میتونه برای خانم احمدی تبعات جبران ناپذیری داشته باشه اگر حمایت ها از ایشون ادامه پیدا نکنه، چون به هر حال این اعلام جرم که شما هم در قسمت معرفی صحبتتون بهش اشاره کردید میتونه در نهایت به صورت دنباله‌دار برای ایشون حداقل احکام حبس طولانی مدت داشته باشه. من خواهش میکنم از فعالین سیاسی، فعالین اجتماعی، فعالین حقوق زنان و از مردم شریف ایران که ادامه صدای ایشون باشن. کاری که ایشون میکنه یک الگو و یک نشانه از مقاومت برای همه ماست و بهتره که در نهایت ما هم در این مسیر با حداقل هزینه با همراهی در کنار ایشون بیستیم تا این هزینه ها رو برای جمهوری اسلامی زیاد و برای ایشون تا اونجایی که ممکنه کم کنیم. پیش باد. ممنونم از شما. فروغ کنانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت آلمان. همایش سالانه اتحادیه علوم ژئوفیزیکی آمریکا امسال با درخشش دانشمندان ایرانی همراه بوده. در این گرد همایی که با حضور 27,000 در واشنگتن دی سی برگزار میشه، ایرانی موفق به کسب معتبری شدند. سروش سروشیان برای 45 سال فهم جوی و نیوشا عجمی برای پژوهش‌های حوزه انرژی قرار گرفتن. همینطور حمید مرادخانی استاد دانشگاه آلاباما به عضو منتخب این اتحادیه برگزیده شده. نیکاهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. آقای کوثر، بیشتر به ما در مورد این سالانه بگید، چه اهمیتی داره و چه نقش ایرانی‌ها بازی کردن؟ درود بر شما. این کنفرانس که شاید 40-50 سال پیش 500-600 نفر در سال درش شرکت می‌کردن، الان تبدیل به یکی از بزرگترین کنفرانس‌های حوزه زمینشناسی و علوم زمین و محیط زیست و آب تبدیل شده و در طول سالهای اخیر بسیاری از هیدرولوژیست‌های ایرانی و متخصصانی که در حوزه‌های مرتبط با آب و محیط زیست فعالیت می‌کنند با ارائه دستاوردهای جدید در حتی مسائل اقلیمی، آب و هواشناسی تونستن که تاثیرگذار باشند. کسانی مثل کاوه مدنی، امیر آقا کوچک و خیلی از اسامی بزرگ دیگر که در
حوزه‌های آب و محیط زیست فعالیت می‌کنند با این کنفرانس عملاً شناخته شدن و الان خب کاوه مدنی یک پست بسیار مهم در سازمان ملل داره. امیر آقا کوچک به عنوان یکی از مهمترین شخصیت‌های دانشگاهی در حوزه آب و محیط زیست و دکتر سروشیان هم به عنوان کسی که یکی از پیشگامان بحث پیش‌بینی‌های آب و هواشناسی هست و با ناسا سالها کار کرده و نشانهای مختلف جهانی گرفته، یکی از افراد شاخصی است که اینجا هم ازش یاد شد و یک سخنرانی 1 ساعته داشت که بسیار هم تاریخی بود. به نظر من اتفاقی خوبی که داره میفته این هست که دانشمندان و دانشجویان ایرانی که در خارج از کشور هستن بیشتر دارن دستاوردهای علمی خودشون رو ارائه میدن در اینجا و یک سوال بزرگ پیش میاد. این همه متخصص و کارشناس بزرگ و خوب ایرانی در خارج از ایران هستند ولی مدیریت آب در ایران و حکمرانی آب در ایران یک فاجعه است و این سوال بزرگی هست که پاسخ بهش رو میشه در فقدان دموکراسی و فقدان نقش مردم در مدیریت حوزه آب و محیط زیست در حقیقت تعریف کرد. آقای نیکاهنگ کوثر، میدونم که خود شما هم در این نشست حضور داشتید. چه نکاتی برای شما جلب توجه کرد؟ من خب مصاحبه‌های زیادی گرفتم از دانشمندان حوزه‌های مختلف مرتبط با آب و محیط زیست. چیزی که برای من جالب بود این بود که بسیاری از کسانی که فارغ التحصیل دانشگاه ایران بودند که طرفدار سدسازی هست ساختار دانشگاهی در ایران، وقتی میان به خارج از ایران و آشنا میشن با مسائل محیط زیستی، آشنا میشن با بحث دموکراسی و همچنین حسابرسی و ضد فساد بودن و در این حال با ارزیابی اثرات محیط زیستی، نگاهشون به مدیریت محیط زیست عوض میشه و همه دنبال راهکارهای طبیعت محور و یا راهکارهایی هستند که به جامعه کمک بکنه و آثار کمتری روی محیط زیست بگذاره به نفع منفی و این خیلی مسئله بزرگه. یعنی شما هزاران کارشناس آب و محیط زیست رو در ایران داشتید که اومدن به خارج از کشور و دارن با علم روز پیش میرن و خود اونها پیشگام میشن در محیط زیستی کردن بسیاری از روش‌های مدیریت منابع آب و این یک اتفاق بسیار بزرگه. یعنی چیزی که برعکسش رو ما در ایران شاهد هستیم که نابودی منابع آب رو شاهدیم از سوی خیلی از همین دانشگاهی‌هایی که تایید میکنن پروژه‌های سپاه رو، پروژه‌های مهاب قدس رو و پروژه‌های آب و نیرو رو، اما اونهایی که اومدن به خارج و ساختار دموکراتیک رو درک کردن نگاه متفاوتی دارن و به نظر من یک نقش مهمی که ما رسانه‌ای‌ها میتونیم بازی بکنیم برقراری ارتباط بیشتر میان دانشگاهی‌ها و جامعه است که بتونیم حرفای سخت و حتی گاهی وقتا غیر قابل درک بسیاری از این دانشمندان رو به زبان ساده‌تر بیان بکنیم که بخش بزرگی از جامعه ما آشناتر بشن، یکی با حقوق خودشون و یکی با سرنوشت کشور که اگر ما ایران رو بگذاریم به همین روش ادامه پیدا بکنه نحوه مدیریتش، ما یک ویران رو خواهیم داشت و متاسفانه مطالبه گری هم در حد بسیار پایینی است و من با استادان مختلف که صحبت می‌کردم منو راهنمایی می‌کردن که با فعالان اجتماعی هم تماس بگیرم که راه‌هایی که فعالان اجتماعی طی کردن برای بهتر کردن وضعیت آب و محیط زیست مناطق خودشون رو بتونیم بهتر منتقل بکنیم به اونهایی که در ایران هستن، به کشاورزان. به دلیل مدیریت بسیار بد و وحشتناک منابع آب در ایران ما میلیون‌ها مهاجر داشتیم در طول همین چند ساله از نواحی روستایی به حاشیه شهرها. یک کمی وضع بدتر بشه بسیار از اینها میخوان از مرزهای ایران خارج بشن. این پدیده است که ما باید حواسمون بهش باشه و به نظر من یک از جایی که میشه راجبش صحبت کرد همین کنفرانس و کنفرانس‌های مشابه. ممنونم از شما نیکاهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. وبسایت و شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال دنبال بکنید. تازه ترین خبر ما مربوط به سخنرانی بنیامین نتانیاهو هست خطاب به ایرانیان که میتونید متن کامل اون رو در سایت و شبکه‌های اجتماعی ما ببینید.